سلام دوستان. امروز میخوام روش دوخت اسکرانچی یا کش موی پارچه‌ای رو بهتون آموزش بدم. برای دوخت این اسکرانچی نیاز به 2 تکه پارچه دارین. پارچه اول یه مستطیل 29 در 10 سانتی متره و یه قسمت هم برای درست کردن پاپیون. برای درست کردن پاپیون من از این الگو استفاده کردم. الگو رو گذاشتم رو دلای بسته پارچه و پارچه رو به این ترتیب که می‌بینید بریدم. کشیدن این الگو خیلی ساده است. من ابعادش رو بهتون بگم که خودتون بتونید رسمش کنید. این فاصله از ضلع پایین تا قسمت نوکش حدود 16 سانتی متره، قطر این قسمت حدود 9 سانتی متر، این قسمت 3 سانتی متر و اینجا هم حدود 6 سانتی متره. با این ابعاد به راحتی میتونین الگو رو خودتون رسم کنید. ابتدا این پارچه مستطیلی رو از عرض تا کنید و حالا با سنجاق یا کلیپس پارچه 2 تا لایه رو هم دیگه ثابت کنید. این تکه پارچه رو ببرید زیر چرخ و به فاصله 1 سانتی متر از حاشیه دوخت بزنید. فقط این قسمت رو کمی باز بذارید که بتونیم کار رو در نهایت برگردونیم و روبرو کنیم. حالا یه سنجاق قفلی بردارید و مثل چیزی که تو تصویر می‌بینید یه جایی وسط این ضلع سنجاق رو به پارچه وصل کنید. حالا سنجاق رو هل بدیم به سمت داخل و به ترتیبی که تو تصویر می‌بینید سعی کنید این لایه رو از این ور داخل کنید به شکلی که بخوایم کار رو برگردونیم و روبرو کنیم. نکته‌ای که باید بدونین اینه که کار رو کاملا روبرو نکنید. سنجاق رو از این انتها وارد کنید به سمت اون نقطه مقابلش تا جایی که 2 تا ابتدا و انتهای این لوله پارچه‌ای روی هم دیگه بیفتن. به این شکلی که می‌بینید من انتهای لوله پارچه‌ای رو آوردم به سمت ابتدا. سنجاق رو جدا می‌کنم. این 2 تا لایه رو با دست رو هم دیگه میزون می‌کنم. و بعد باید ببرمش زیر چرخ و دور تا دور این 2 تا لایه رو به هم دیگه بدوزم. دهانه این لوله دور تا دورش به طور کامل باید دوخته بشه. شما میتونید این دوخت رو با دست انجام بدید و یا با چرخ خیاطی. من این کار رو با چرخ انجام میدم. درسته که این دهانه یکم تنگه و دوختش سخته، ولی با چرختون میتونید به آرامی این دوخت رو انجام بدید. تکه تکه کار ببرید جلو، با دستتون هدایت کنید و سرعت دوخت رو مقدار کم تنظیم کنید تا دوختتون به خوبی انجام بشه. به این صورت که میبینید دور تا دور دهانه کار دوخته شده. حالا از این قسمتی که باز گذاشته بودم و ندوخته بودمش کار رو برمیگردونم و روبرو میکنم. و به این ترتیب این لوله نواری من به این شکل آماده شده. حالا باید داخلش رو کش بریزم. یه مقدار کش بردارید. میتونید اندازه کش و حدود اندازه دور مچتون در نظر بگیرید، ولی اگه یک اندازه دقیق میخواین یه چیزی حدود 17 تا 18 سانتی متر کافیه. سنجاق قفلی رو به سمت کش متصل کنید و کش رو وارد این لوله پارچه‌ای کنید. فقط نکته‌ای که باید بدونین اینه که ابتدای کش رو تو دستتون محکم نگه دارین و بعد سنجاق رو وارد کنید جوری که این ابتدای کش تو دستتون بمونه و تا انتهای کار جدا نشه. وقتی که کش رو از سمت مقابل درآوردین سنجاق رو جدا کنید. ابتدا و انتهای کش رو بذارید رو هم دیگه، ببرید زیر چرخ و این 2 تا انتها رو به هم دیگه بدوزید. من 2 سر کش رو به هم دیگه دوختم.
حالا کار رو یکم اینجوری که تو تصویر میبینید میکشم که کشش پارچه و چین خوردگی پارچه در تمام دور تا دورش به یک اندازه باشه و یک شکل نسبتا خوب و منظمی بگیره. حالا باید این قسمت باز درز رو بدوزم. میتونم این درز رو با دستم بدوزم و یا اینکه این دوتا لایه رو هم بذارم ببرم زیر چرخ و با یه فاصله خیلی نزدیک از حاشیه دوتا لایه رو به هم دیگه بدوزم و این درز هم بسته بشه. این قسمت باز هم دوخته شد و اسکرانچی من آماده است. حالا باید برم سراغ پاپیون. برای دوخت پاپیون این تکه پارچه رو از وسط به این ترتیبی که میبینید تا کنید. با سنجاق یا کلیپس رو هم دیگه دوتا لایه رو ثابت کنید تا اینکه ببریدش زیر چرخ و دوخت بزنید. من کارو میبرم زیر چرخ و از حاشیه به فاصله 1 سانتیمتر دوخت میزنم. فقط این قسمت وسط رو یک کمی باز میذارم تا بتونم کارو برگردونم و روبرو کنم. بعد از اینکه کار دوخته شد از این قسمت باز کار رو روبرو کنید. ابتدا و انتها هم به این ترتیبی که تو تصویر میبینید برش بزنید. حالا باید کار رو برگردونم. این تکه یک مقدار باریکه، برگردوندنش ممکنه یکم سخت باشه. همینطور گوشه های کار هم برای اینکه خوش فرم باشه و خوب پارچه برگرده و پاپیون شکل درست خودش رو بگیره میتونید از یه وسیله مثل مداد که نوک‌تیزه استفاده کنید که گوشه ها رو هم کامل برگردونید. بعد از اینکه کار رو روبرو کردید مثل من حتما کارتون رو اتو کنید و بعد ببریدش زیر چرخ و با یه فاصله خیلی نزدیک از حاشیه این قسمت رو دوخت بزنید. به این ترتیب این درز باز هم بسته میشه. خب این قسمت هم آماده شد. حالا میبندمش دور اسکرانچیم رو، قسمتی که یه درز داشتم که درز رو بپوشونم و این پاپیون رو دور اسکرانچی گره میزنم. این گره رو با دستتون یکم مرتب کنید که پاپیون خوش فرم وایسه و به همین راحتی کش موی پاپیونی یا اسکرانچی پاپیونی شما آماده است. اسکرانچی هم جزو یکی از محصولات بسیار پرکاربرده. شما میتونید این محصول رو با پارچه‌های با تنوع رنگ‌های مختلف درست کنید و مثل خیلی دیگه از محصولات تو بازار بفروشید، از این راه کسب درآمد کنید. امیدوارم که این آموزش کوتاه و خیلی پرکاربرد براتون مفید باشه. شما محصولاتی مثل اینو درست کنید و از خیاطی و دوخت دوز تو خونه لذت ببرید. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید. ممنون از همراهیتون.